این بحث رنگ، یعنی فضا ارزش رنگی داشته باشه و رنگین باشه. ولی وقتی که سیاهی دیگه مدادها دیگه جواب نمیده اینقدر بتونه تیره بکنه، به خاطر اینکه برای رنگ مشکی نیست، میتونیم از رنگ سیاه مشکی استفاده بکنیم برای اینکه همون رنگایی که الان ایجاد کردیم و به کار بردیم رو تیره بکنیم. یعنی چند پلان میتونیم همون رنگا رو تیره بکنیم. ببینید این رنگ مشکی خلوص رنگ‌های آبی و سبز و زرد رو که می‌کنه. حتما دید شما باید عوض بشه دوستان. یعنی از این به بعد به همه چیز باید جور دیگه‌ای ببینید. خیلی باید با دقت ببینید، خیلی باید موشکافانه ببینید تمام جزئیات رو. هر شخصی رو که نگاه میکنید جزئیات صورتش رو سعی بکنید ببینید، تفاوتش رو با صورت‌های دیگه. بازی نور رنگ‌ها روی هر چیزی، هر جایی، هر مکانی، هر بافتی، هر جنسیتی، ولی به نوعی همیشه باید در حال کار باشید. حالا نه عملاً، نه ذهناً و با دیدن درست. خب دوستان ادامه میدم کار رو با دوباره کار روی فضای اطراف، بک‌گراند، با رنگ خاکستری. پلان‌های دور کار رو روش کار میکنم، جهت‌ها رو. آخرهای کار رو میتونید اینجوری فید بکنید، اینجوری کم کم به پایین ببرید، برش ندین کار رو. جهت‌های مختلف خط زدن رو، تونالیته و رنگ زدن رو دقت بکنید. این هاشورها با بین اینجاها که مثلا نور هست و هاشورها، این تیپ هاشورها خاص شیشه و برق روی شیشه و فرزه‌ای مثل استیل و اینها یا لعاب، این تیپ هاشور زدن ها بینه مناسب اینجاها باشه و اون حالت برق زدن رو نشون بده. باز با همون رنگ آبی بروس، آبی تیره اینجاها حالا از این زاویه ببینید این قسمت رو نزدیکی این دوتا میز هم دیگه که اختلاف تیرگی و روشنی و جهت ببینید خط زدن ها این دوتا رو از هم دیگه جدا میکنه. جاهای از کار رو عمدن تعمدن جوری تاش میزنیم، رنگ یاسایی میزنیم که جهت خط خیلی خوب خودش رو نشون بده. سمت رو هم میتونیم کمی تیره تر هم
بکنیم این قسمت رو، به خاطر اینکه با بک‌گراند که اون هم تیره است به راحتی قابل تشخیص باشه از فاصله. بعد میتونیم با کاتر هم خراشه ایجاد بکنیم. البته برای بعضی از کاغذها ریسکه خیلی نازک باشه، در صورت اگر از لبه کاتر استفاده بشه، جهتی که استفاده میکنی خیلی مهمه. میتونید یک بافت مهم ایجاد بکنید. خیلی مواظب باشید، این کار رو باید تمرین بکنید، این چیزیه که باید حتما خودتون تجربه بکنید. خیلی مواظب باشید که کاغذ رو پاره نکنه. در جهت موها ولی خیلی مواظب باشید که کاغذ رو پاره نکنه. این کار در حال نور و بافتی رو دور موها. میتونم از همین تکنیک استفاده بکنم برای این شده برق این استیل این تنو. مواظب باشید که خطاتون خیلی صاف باشه. اگر هم حالا خواستین باید روش کار بکنین، جایش رو گم بکنین زیاد بشه. وقتی که این رنگ در این فضا هست، در نتیجه توی لباس ها هم میاد. ببینید همین کاری که اینجا انجام دادم، این بیرنگی این رنگ اینجا و این رنگ با وجود اینکه سرده، با وجود اینکه آبی و سبز، باز دوباره این از این قسمت تیره تر، جوندارتر و زنده تر رنگش، پس اینجا برجسته و نزدیک به نظر میاد و این قسمت دور رونده و دور رو در عمق به نظر میاد. ببینید چقدر جالب و در عین حال پیچیده و در عین حال جذاب و حالا هر تعریف دیگه‌ای که شما ازش دارین. من داشتم روی موها کار می‌کردم. موها که به اینجا رسیدم منو هدایت کرد به یقه این لباس، یقه به شانه، شانه به آستین، به آرنج، به ساعد، به انگشت شست، به مچ دست، حالا هم به این نان بربری، به گونه، گوش. اینه، پیوسته است. به هر حال هر چیزی که ما میبینیم پیوسته است، هیچ چیز مجردی توی دنیا وجود نداره. در نتیجه نمیشه دونه دونه کار کرد، نمیشه تک تک کار کرد، نمیشه اول یه چشم کشید، بعد چشم بعدی، بعد بینی، بعد دهان، گوش، موها. همچین چیزی وجود نداره. همه رو باید با همدیگه مدیریت کرد، با همدیگه به همدیگه ربط داد و با هم کار رو پیش برد.